بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. بعد بینندگان عزیز و ارجمند شبکه‌جان شارجه، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما هستم. برنامه امروز در مورد آداب زیارت هست. آداب زیارت و دیدار هست. یکی از آداب زیارت و دید و بازدید اولا اخلاص نیت برای خداوند است. یعنی ما از این زیارت و این دیداری که میریم، این بازدید و این دیدنی که میریم، هدفمون خالص برای خداوند باشه، نه برای چیز دیگری. به خاطر رضای خدا میریم و با برادرانمون، با اقاربمون، با خویشانمون ملاقات میکنیم، دیدار میکنیم، چون طالب اجر و ثواب هستیم، نه طالب مطمع دنیوی یا مطامع دنیوی. رسول خدا صلی الله علیه و سلم در حدیث صحیح میفرمایند که ان رجلا زار اخا له في قرية اخرى فارسل الله له على مدرجته ملكا فلما اتى عليه قال اين تريد؟ قال اريد اخا لي في هذه القرية. قال هل لك علي من نعمة تربها؟ قال لا غير أني أحببته في الله عز وجل. قال فإني رسول الله إليك بأن الله قد أحبك كما أحببته فيه. میگه شخصی رفت زیارت برادرش در ده دیگری، در قریه دیگری. میگه خداوند فرشته ای رو سر راهش قرار داد و وقتی که اون شخص به اونجا رسید، اون فرشته از اون شخص سوال کرد کجا میخوای بری؟ اون شخص جواب داد که برادری دارم تو این ده و میخوام برم زیارتش. فرشته از سوال کرد که آیا چیزی ازش میخوای؟ درخواستی ازش داری یا چیزی نزد او داری؟ اون شخص جواب داد نه، فقط به خاطر اینه که من به خاطر خدا او رو دوست داشتم. فرشته در جواب فرمودن که فإنی رسول الله الیک، من فرستاده خدا به سوی تو هستم و به درستی که خداوند به من امر کرده که خداوند تو را دوست دارد اونچنان که تو او را دوست داشته ای، به خاطر رضای خدا. پس محبتی که به خاطر خدا باشه و در مقابلش مطامع دنیوی نباشه، چقدر اجر و پاداش داره. خداوند وقتی از نیت این شخص مطلع شدن که واقعا به خاطر رضای خدا این زیارت صورت داره میگیره، خداوند خوشنودی خودش رو از اون طرف اعلام کرده. پس ما در تمام اعمالمون باید خوشنودی و رضایت الله رو مد نظر داشته باشیم. وقتی این گونه عمل بکنیم و این گونه رفتار بکنیم، واقعا زندگی ما شکوفا خواهد شد و زندگی بسیار رضایت بخشی خواهیم داشت. از دیگر آداب زیارت، انسان آداب استئذان رعایت بکنه. ما قبلا در مورد آداب استئذان اشاره کردیم که چگونه باید باشه و چگونه درخواست ملاقات بکنه، در بزنه، 3 بار در بزنه، اگر جوابش دادن یا در باز کردن که بها، اگر جواب ندادن بره و طوری بیسته که تو خونه نمایان نشه و این آدابی است که باید انسان رعایت بکنه. از دیگر آداب زیارت و دیدار، انسان اوقات مناسب رو برای زیارت انتخاب بکنه. شما وقتی که میخواید به زیارت کسی برید، به دیدن کسی برید،
باید سعی کنید وقتی انتخاب بکنید که وقت زیارت، وقت دیدار باشه. هرگز در اوقات غیر مناسب دیدار نکنید از کسی و به زیارت کسی نرید. مثلا شما بخواید برید دیدن کسی، صبحگاه برید یا هنگام ظهر برید یا آخرای شب برید. این اوقات استراحت و خواب و راحتی است و هرگز اوقات زیارت و دیدار نیست، مگر اینکه حالا ضرورتی باشه یا اینکه شما از او اجازه گرفته بودید قبلا که مثلا من به زیارت شما میام و اونم قبول کرده و از شما دعوت کرده که شما برید. نه اینکه سرزده شما برید مثلا بعد از نماز صبح برید خونش یا وقت ظهر برید خونش یا آخر شب برید خونش. این درست نیست. از دیگر آداب زیارت و دیدار و دیدنی اینه که شما در جایی که صاحب خانه معین می کند بنشینید. مثلا شما میرید خونه کسی، سلام علیکم. علیکم السلام. بله، صاحب خانه بشه بفرمایید اینجا. اون جایی که صاحب خانه برای شما تعیین میکنه اونجا باید بشینید شما. اگر شما نزد کسی رفتید، دوست، آشنا یا هر کسی، شما را در اتاق معینی نشوند، هرگز شما اجازه ندارید که بلند بشید و به جای دیگری برید مگر اینکه از صاحب خانه اجازه بگیرید. و همچنین اگر شما را بر روی صندلی یا کرسی یا مبل معینی نشوند، هرگز درست نیست که بلند بشید و برید جای دیگه بشینید. چون حتما یک حکمتی درش هست که صاحب خانه شما رو اینجا نشونده. چرا شما رو اونجا ننشوند؟ نگفت شما برید اونجا بشینید، شما گفت اینجا بشینید. پس حتما یک حکمتی درش هست. شما حق ندارید که از اینجا بلند بشید برید جای دیگه بشینید. از دیگر آداب زیارت و دیدنی اینه که انسان چشمش رو از نامحرم باز بدارد. از اهل بیت، یعنی اون محرمی که در خانه هست، باز بدارد. چشم به ناموس دیگران ندوزد. اگر وارد خونه کسی شدید، حتما وظیفه شما اینه که غض البصر بکنید. چشمت رو از نامحرم باز بداری، از زنان و دختران اون شخص، و هرگز به اونها نگاه نکنی. زیرا اگر نگاهی به اونها بکنید، یه خیانتی شما در حق صاحب خونه مرتکب شده اید. خداوند در قرآن کریم میفرماید قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم. به مؤمنان بگو که چشمایشون رو از نامحرم باز بدارن. و یحفظوا فروجهم، و شرمگاهشون رو هم باز بدارن. این برای اونها بهتره. ذالک ازکی لهم، برای اونها خیلی بهتره، پاکیزه تره. ان الله خبیر بما یصنعون، خداوند خبیر و داناست به اون چی که اونها انجام میدن. از دیگر آداب زیارت اینه که هرگز چشمت رو به اساس خونه و اون چی که در خونه است ندوزی. زیرا بیشتر مردم دوست ندارن کسانی که به خونهشون میرن هی نگاه بکنن و تکه تکه اساس خونه رو بررسی بکنن و هی سوال بکنن این چند خریدین، از کجا خریدین، چطوریه، این کی به شما داده، این چند خریدی و کی خریدی. و این سوالات بیخود و بیجا انسان نباید بکنه، چون واقعا باعث انزجار هر انسانی میشه. خب شما باید دیدنی بکنید، نه اینکه بخواید از
ریز و درشت خونه من مثلا با خبر بشید که من چی کار میکنم چی کار نمیکنم، حالا چند معاش میگیرم چند معاش نمیگیرم و این از کجا خریدی اون از کجا خریدی، این خیلی خوشگله اون نفهم خوشگل نیست و این حرفا، اینها کاری رو یا دردی رو دوا نمیکنه. پس هرگز چشمت به مال دیگران نباشه. حالا مشکلی نیست که انسان نگاهی سریع بندازه و به صاحبخانه بگه ماشاءالله واقعا ذوق بسیار عالی دارید و اساس خونه بسیار خوبی رو انتخاب کردید و از خداوند خواهانم که بر شما در اون برکت بندازه و در این خونتون برکت بندازه. این اشکالی در اون نیست که انسان دعای خیر بکنه براشون. امروز متاسفانه ما دوچار این گرفتاری شدیم، اونی که داره نمیتونه از داشته هایش استفاده بکنه، اگر خرید که مردم با چشمشون رو میخورن، اگر نخریدم بد و بیرا پشت سرشه، بدبخت بخیل فلان فلان شده و 100 چیز بهش میگن، اگر خریدم که دیگه واویلا 100 تا فحش و فضیحت بهش میدن و هی این پدرسوخته از کجا آورد و چطوری آورد و کجا خرید و چی شد و چی نشد و انگار از کیسه بابا این میشه یا از کیسه این میشه. شما چه کارت به زندگی دیگرانه؟ چرا توی زندگی دیگران سرک میکشی؟ سرت تو زندگی خودت باشه، به زندگی خودت بچسب. چه کار داری به زندگی دیگران؟ این بدبختی هاست که ما را گرفتار کرده. چشم دیدن دیگران رو نداریم که داشته باشن. نظرامون بسیار تنگه. حسرت میخوریم، حسرت به دل هستیم. برای دیگران دعا بکنید. چی شده ما؟ چرا اینگونه باید عمل بکنیم؟ یک انسان مسلمان چرا اینقدر باید حقد و حسد در وجودش باشه؟ پس هرگز چشممون به مال دیگران نباشه و این سوالات رو نکنیم که باعث نگرانی اون طرف میشه. 100% همینه. اون گونه که شما ناراحت میشید کسی در زندگی شما دخالت بکنه، دیگران هم دوست ندارن افرادی در زندگیشون دخالت بکنن. کارت به کار دیگران نباشه، کارت به کار خودت باشه. به زندگی خودت بچسب. برای دیگران دعای برکت بکنید. ماشاءالله بگید. تبارک الله بگید. ماشاءالله برای خودتون بگید، تبارک الله برای دیگران بگید. ولولا اذ دخلت جنتک قلت ماشاءالله لا قوة الا بالله. خیلی وقت هست که ما خودمون به خودمون چشم میزنیم. نمیتونیم اون نعمتی که درش هستیم خودمون درش هستیم هم ببینیم. همه چی واژگون و دگرگون میشه. چرا باید این گونه باشیم؟ دعای خیری بکنید. ماشاءالله بگو برای زندگی خودت، برای داشته های خودت، و تبارک الله بگو برای داشته های دیگران. خداوند برکت بندازه تو مالت، خداوند برکت بندازه تو زندگیت، انشالله که خیرش ببینی. نه اینکه چشم در میاد که اون یه ماشین نو خرید یا یه خونه نو خرید. اینگونه نباشیم. از دیگر آداب زیارت اینه که هرگز بر اهل خانه تجسس نکنیم. بر دیگران، بر دوستان، بر یاران، بر اقوام و خویشان تجسس نکنیم. خیلی ها این کارشونه و به این هدف میرن خونه دیگران برای اینکه تجسس بکنن و بشینن حرف دیگران رو بشنون و حرف زنان رو بشنون که چی میگن و چی میکنن و بعد بیاد بیرون و تمام اون حرفایی که شنیده، اسراری که دیده و همه چی تو خونه میاد و
انتشار میده. این حرام است، حرام، درست نیست. این یک نوع خیانت بزرگ است در حق اون قوم و خویش یا جماعت یا اون دوست. هرگز جایز نیست که کسی بیاد بر دیگری تجسس میکنه. ولا تجسسوا، هرگز تجسس نکنید. تو زندگی دیگران جاسوسی نکنید، سرکشی نکنید، دخالت نکنید تو زندگی دیگران. حالا اگرم شما با خبر شدید، چیزی فهمیدید، این یک نوع سر باشه بین خودت و بین خدا، نگه دار این سر رو، سرشو فاش نکن، آبروشو نبر، زندگیشو تباه نکن، گناه داره. از دیگر آداب زیارت، هرگز وقت زیارت طولانی نکنید. وقتی شما میرید دیدن کسی، زیارت کسی، سعی میکنید این زیارت سریع باشه، زیاد طولانی نباشه که باعث این بشه که اون طرف یا کسی که خونش رفتید از شما بیزار بشه. تا اینکه مردم مشتاق دیدارت بشن، نه که بگه گور سرش این تا کی میشینه، چرا هی بلند نمیشه، چرا نمیره. از دیگر آداب زیارت، هرگز در منزل صداتو بالا نیار. وقتی که رفتی دیدن کسی، زیارت کسی، باید صداتو پایین بیاری و با صدای بلند صحبت نکن، زیرا ممکنه تو اون خونه مریض باشه یا کسی خواب باشه یا اینکه فرزندانی باشن که دارن درساشون رو مذاکره میکنن. پس اینها رو باید رعایت بکنیم و هرگز با صدای بلند صحبت نکنیم. از دیگر آداب زیارت، امر به معروف و نهی از منکر است و شایسته است که وقتی ما برادر مسلمان رو زیارت میکنیم امر به معروف بکنیم و نهی از منکر بکنیم، اعانتش بکنیم، کمکش بکنیم که نصیحتش بکنیم، نمازها رو بخونه، اگر کسی نماز نمیخونه بره مسجد، قرائت قرآن داشته باشه. اگر تو خونه منکری دیدیم این گوزدلش بکنیم. همچنین از دیگر آداب زیارت اینه که ما از اهل اون خونه تشکر بکنیم برای حسن ضیافتشون و اینی که استقبال از ما کردن و در حدیث ما دیدیم من لم یشکر الناس لم یشکر الله، کسی که از مردم تشکر نکنه از خداوند تشکر نکرده. و بعد از آخرین به حساب آداب از آداب زیارت اینه که ما هرگز از اون خونه نریم مگر بعد از اینکه صاحبخانه اجازه داد، با اجازه صاحبخانه بلند بشیم. مثلا ما میگیم خب برادر اجازه بفرمایید ما رفع زحمت بکنیم، مرخص بشیم و بلند میشی و سلام میکنی و میای بیرون. پس این شد آداب زیارت. انشاءالله که خداوند به همه ما توفیق بده که دستورات دین اسلام را مو به مو اجرا بکنیم. تا دیداری دیگر و برنامه دیگر همیشه میزنم به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.